سلام علیکم دوستان عزیز، خوش آمدید به کانال ما. امیدوارم که همه شما خوب هستین. ولاگ امروز را سر میکنیم ما از همین علاوه چکدان. جدا ما در کمتر نوارها آوردن از طرف های ناحیه واسه، ناحیه مومن آباد. از آن طرف ها ما در کمتر نوارها ویدیوها کرده آوردن. ما خودم نرفتم، جدا خشتمان می رفته بودن، همجا کمتر ویدیو کردن و برای مرا آوردن. به حد نواری نخش رو تا آخر تماشا کنین. هر کسی که دهه را یاد کرده باشه، کار باری دهه را یاد کرده باشه، تماشا کنین. اینجا به تمامی همون قانون و قاعده شه. اینجا ماما جانش همراه یک تا همسایه ما نزد حولش آمدگی همسایه قطعی نان پختستن. کمتر نان پختن که وقتی رفتن ماماش رفتن حولی خجان که روان یا که ما رویم کسی که رفتیم همه کسی که رفتیم و اوجا حتما نیست نان میپزیم و گرفتم میاریم. چقدر علابی های بسیار اوجاده و چکدان خش رو همش برای همه ماما جانش هم رفته بودن. قطعی بچه ها رفتن اوجا به نان پختنه نان گرفتن. جدا برای هم کم ترک از هم چکدانی علاوه نانپزی برای ما نوار گرفتن. دوستان عزیز، نوار ما را تا آخر تماشا کنین. باز در آخر هست نوار از ناحیه مومن آباد هست. کم ترک دیگه دستگیری کنین. به هر نوارهای از بهترینه نوارهای زورن که چخه که وقتی که تماشا میکنی یک بار خطا دمه دهه در قشلاق درم کار بار قشلاق چی میکنی حس میکنی. منم خیلی ما این نوارها را تماشا کردم اما در تلویزیون جدا خیلی گپ زدگیان من گپاشون محکم کردم. بعد خودم کمتر از وشک کدنم خیلی موندم. جدا علاوه چکدانشون داختن ماماش داختن قطعی همسایه علاوه چکدانن موندهن چکدانشون هم تسباندن حاضر به نانپزی سر میکنن. ای باشه امی گرد و نوع حولیه بینین چقدر حولی کلان خشروه همه درختای خورما. این ماهی اکتبر آخرش بود یا که نویبر بدنم خیلی اکتبر 20 چندمه اکتبر این نوار رو از همون روز من هیچ نکه امیر سر کنم نوارا گرفتنه از آن همو 24-25 اکتبر اسم ما در آوردن خورما و چیز تا حاضرش کرو نخدا که هم خورما ها استفاده برده استیم. نم خیلی جدا ماما جانش گردوانای چکدانش تازه کده استه علاوشون علاقه داخته و نم خیلی رفته استن گردوانای چکدان ها تازه کده استن. که اومده ما وقتی رفتیم اگرم خیلی به حوله حتما در اوجا نان میپزیم چی میکنیم برای به حد علاوه بسیار در اوجا هیچ کنیست که علاوه را استفاده برای خیلی جمع شدگی میستن. بینین علاوه به چه خش رو داخته این علاوه عجیب بودک در اینجا نانه فسان میره میپزیم. اما در شهر در چکدان نان میپزیم نه که خیلی علاوه خش رو نیست یا که سراسیما میپزی چکدان در تست که اچرت هم رسید اچرتی ما های انام خیلی گفتم قطعی سراسیما میپزی در اینجا باشه چکدانی خودت که هست به حضور علاوه هم میمونی نام پونده همشه خوش رو کده هم یک لو میپزی. جدا ماما جانش چکدانشون تست پوندم به حد سختی باید تست بیده به چکدانشون نه بیشتر آو میزنن آو زدستن و از بلای آو باز نمک آو. دوستانی عزیزم نواری مرا تا آخر تماشا کنین دستگیری کنین و خداوند همه شما را نگهبان باشه در هر کجایی که باشین. برنم خیلی دهه ها رفته برنم خیلی قشلاقاتون آمده کمتر از باد هوای قشلاقات چیز بهره برینن هم خیلی جایها را نصیبتان گردونن.
قشلاقک من بوی چپاتی دارد، قشلاقک من بوی چپاتی دارد، شیرینی شیرینی توتی دارد. از چوبی درختی به در هر خانه گوهره سبزی ملکوتی دارد، ملکوتی دارد. آن کو که می نماید اندوهی من است، آن ابری هوا خیالی اندوهی من است. بارانی سریش میبرد بر وطنم، بارانی سریش میبرد بر وطنم. آن باد که میوزد بران آهی من است، آهی من است. آه وطنم، جان وطنم، جان وطنم. آه وطنم، جان وطنم، جان وطنم. در کوچه خاکی روانم همشب، در توتی قطاری صوفیانم همشب. در حولی کودکیم از دانگی عشق، در حولی کودکیم از دانگی عشق. من دانه توب می تکانم همشب. آه وطنم، جان وطنم، جان وطنم. آه وطنم، جان وطنم، جان وطنم. نانشتهی من تراشکی دگی تو بود، در ما بدی خوشکی من تگیرگی تو بود. قشلاقکی من خطت نویسم همه عمر، قشلاقکی من خطت نویسم همه عمر. استادی خطم معلمی بکی تو بود، بکی تو بود. آه وطنم، جان وطنم، جان وطنم. آه وطنم، جان وطنم، جان وطنم. روزی دوباره دیدنی مأوایم، بکشودنی قلفی خانگی تنهایم. روزی که به دست مالکم تازه کنم، روزی که به دست مالکم تازه کنم. چون عینکی چشم شیشه درهایم. آه وطنم، جان وطنم، جان وطنم. آه وطنم، جان وطنم، جان وطنم، جان وطنم، جان وطنم.
قشلاقک من بوی چپاتی دارد، قشلاقک من بوی چپاتی دارد، شیرینی شیرینی توتی دارد. از چوبی درختی وی در هر خانه گوهره سبزی ملکوتی دارد، ملکوتی دارد. آن کو که می نماید اندوهی من است، ابری هوا خیالی انبوهی من است. بارانی سریش میبرد بر وطنم، بارانی سریش میبرد بر وطنم. آن باد که میوزد بران آهی من است، آهی من است. آه وطنم، جان وطنم، جان وطنم. آه وطنم، جان وطنم، جان وطنم. در کوچه خاکی روانم همشب، در توتی قطاری صوفیانم همشب. در حولی کودکیم از دانه عشق، در حولی کودکیم از دانه عشق.